خب لالجان شما که لکی درا را ارگنایز کردین چطور شد که شما ویدیو جور کنیم و لکی درا که اشتین مویش چیز جایزه اشتن؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برار مو لکی درا شروع کرده مکمل منجی یک چیز است، یک منجی فارغ ششته بودی یک سوچ کرده که می لکی درا را کده مندوال شروع کنم. صحیح؟ اور دویم دیگه می تر گفتی شروع کنی هیچ مو خبر نبودی از این چیزا که یک دفعه دیگه این کارا شده، یک مردم دیگه شروع کرده بود. مو دزی سوچش نبودی که مو شروع کردی از بعد یک چندنا پوست کرده بودی منی فیسبوک منی گروبا نفرا مکمل از مریاباد مزنجا یک چندنا کامنتا فالتو کامنتا داده بود که این فرار است، این تر است، او تر است. بس از بابت امزی دیگه مکمل گفتی یک دفعه ویدیو پر کنی که این چیز نیست، فرار نیست، مکمل چیز مینگرنم پوستر دیگهش که لکایی بود یک اگست بودک مو تیک تایم سودا نشدک مکمل می گفتی یک دفعه دا ویدیو پابلیش کنی که تاریخ شم د محرم برابر شده بود. بس از خاطر همزو یک چندن پوستر دیگه جور کرده بودی که تاریخ کم لیت کنی د 28 اگست رالی شروع مدرایش شروع کرده. خب تیکیت چند است؟ تیکیت 200 روپیه است دیگه. تیکیت 200 مابین از جوایز که شما میدین چه چیزه؟ مطلب اما چیزایی که برموشه مابین لکی درا برموشه یار او بله پوستر لگیده دیگه اینا مکمل اول انعام شی موتورسایکل 70 است، هوندا 70 اور دویم انعام شی موبایل فون است، سوم انعام شی نوش مانند دیگه بله پوستر است. علمی نامه بدر مشنا. خب بسیار خوب. خب تیکیتار که شما اشتین در کدام جای شما؟ یار تیکیتار مکمل از اولی مو یک جای خیلی زیادتر جای اشته بودی دیگه، بس نفره او قصد چیز نکده بود، بس در گروپ هم زده بودی اولی اونلاین میخواستی سودا کنی، بس از اونلاین نشدک. اینیال مکمل یک تیکیت در یادگار رستورانت اشته، در صفا هتل اشته دیگه، در خودی کرسیگول رستورانت اشته دیگه، طرفای آخری مریکالنی در اسنوکر است، نامش است تاج اسنوکر. اور دیگه یک د شوکت استاف است من ذوالفقار مدیکال اندوال است اونجا اشته دیگه. فقط بلدیم زی پابلیش مو گفتی منجا فلال بیلی بلدی اندوالا بس شناختم است دیگه. د یادگار هتل اندوال است د پیش از دادم. اور دویمنا دیگه که مو یک دفعه میخواستی دم پیش داود مال اشتغال دی منجی مکمل تیکیت گفتی سودا کنی، بس دیگه نشد، نفر پیدا نشد دیگه مو مندی دیگه. بسیار خوب. یعنی گفتن که درایزی در 28 اگست میشه؟ درایش لیت شد در 28 اگست شده. نه تیکتایز مو مکمل توتالی زیاد مردم کامنت مگد دمزی پوست از مو غلط کامنت مگد گفتی فرار است یا شروع کردی نیم دفعه د مریابات خو می چیز را شروع کرده بودین امی اسکیم را، بس مردم را بازی دادن پیسې جمع کردین توتا کردین ام دفعه واری بروری است. ما گفتی برار مو خبرش نداری از اسکیم، مو تازه می اسکیم شروع کرده فهمیدی دیگه اون مو را خبر نبود از پیش که دیگه قسم شروع کرده. ما گفتی اولین بار مو است دیگه. درایزی در کدام جای شما تصمیم گرفتین؟ مکمل در خود قصر گل است دیگه. در 28 اگست درایش در مابین قصر گل آن خب بسیار خوب جور باشه. و ما تشکر می‌کنیم از دوستانی که در بخش فروخت تیکیت که از ما ساعت دادن. آدرس دوستا قصر گل رستوران، جنرال موسی رود، نزد الهادی شادیال، صفا هتل، یادگار هتل، سری برما، ذوالفقار مدیکال، باکول استاف، سردار عارف رود، تاج سونکر، آخری مری کالنی، ازی پنجای شما میتونین بگیرین. دوستایی که در مریاباد هستن اونا میتونن از علمدار رود بهادر شوز از اونجا بگیرن.